چقدر زشت، چقدر بد، اصلا به نیومده، چقدر چاق شدی، چقدر قیافه‌زار، حیف پولا من که میری خرج خودت میکنی. چقدر خوشگل، چقدر بالایی، ماشاءالله ماشاءالله، بزنم به تخته. چقدر این لباس بد اومده، چه بر و روی، دمت گرم، مرسی. من که نباید برای تو هدیه بخرم که زن که بر مرد هدیه نمیخره که. این گلدونا برای تو دید خریدم تو بازار، دیدم خیلی دوست داشتم، تقدیم با عشق عزیزه دارم. به من چه که لباسات رو اتو کنم؟ مگه کلفت آوردی؟ خودت اتو کن، برو بده خوششویی، برو بده مامانه، به من چه؟ عزیز دلم، لباسات رو بیار تا برات اتو کنم، اگه لباسم داری بده تا برات بشورم، هم ماشی میشوره هم خودم. برو بابا، من حالش ندارم با تو بیام با وقت بگذرونیم، بریم در خونه دوستت غذا رو بگیریم برگردیم بیایم. من کار دارم، من میخوام به کارام برسم. عزیزم الان لباسمو میپوشم با هم دیگه بریم در خونه دوستت رو بیایم تو مسیرم با هم وقت میگذرونیم، خیلی خوش میگذرونیم. برو کنار، دست به من از میدی من چند روز رفتی همون نرفتی، اصلا حالم ازت به هم میخوره. برو کنار، برو کنار. عزیزم دستتو بده به من، بیا بغلم، بیا یه ماچت کنم. به به به، حال اومدم، چشمم با جمالت روشن شد. 5 زبان عشق داریم، 5 راه ابراز عشق: مهر، محبت، کلام تایید آمیز، هدیه دادن و گرفتن، خدمت کردن، وقت گذاشتن، لمس فیزیکی. به مدت 1 هفته به زبان عشق پارتنرت رفت